حضرت موسی وقتی به مصر آمد زندگی آرام و راحتی که نداشت. خودش بنی اسرائیل در نهایت شدت بودن. بنی اسرائیل قالوا اوذینا من قبل ان تأتینا و من بعد ما جئتنا. بنی اسرائیل به موسی میگفتن که قبل از که شما بیایی به عنوان پیغمبر در مقابل فرعون بایستی ما زیر شکنجه بودیم، حالا هم که آمدی باز زیر شکنجه ایم. حضرت موسی به اونها فرمود قال موسی لقومه استعینوا بالله واصبروا، استعانت کنید، از خدای متعال کمک بخواهید، صبر کنید، استقامت کنید، مسائل درست خواهد شد. و درست شد. همونهایی که گله میکردن که داریم شکنجه میشیم جلو چشم خودشون دیدن که فرعون و فرعونیان با ذلت تمام در آب غرق شدن.